حضرت عیسی وقتی آمد یهودی‌ها دو دسته شدن. عده‌ای که میگفتن این حرفش درسته، یه عده دیگه میگفتن نه، رگ نژادیشون زده بود بالا، باید میپذیرفتن دیگه، خوش شده دیگه، حقو نمیتونستن بپذیرن. اینا دو دسته شدن. به اونهایی که حضرت عیسی رو پذیرفتن اونا هم یهودی بودن، به اونا میگفتن ناصری، یعنی یک فرقه شدن از یهودیت. ما چطور یه دو مثلا اسلام داریم، شیعه سنی داریم، اونا هم یهودی دارن، یهودی فریسی، یهودی ناصری. بعدها یهودیت اومدن چیکار کردن؟ گفتن دیدن دونه دونه این یهودی‌ها دارن میرن ناصری میشن. چرا؟ چون معجزه دیدن، خیر دیدن، رفتار خوب دارن میبینن، خاخامای اینور اذیت میکنن. گفتن بیچاره شدیم، بعد چیکار کنیم؟ گفتن این فرقه سازی یهودیان. گفتن یکی از خاخامای خودشون رو فرستادن، گفتن تا میتونستن این بدبختای مسیحی‌های جدیدو میکشتن. حالا بهشون بگیم ما هم بگیم مسیحی دیگه، بگم ناصری شاید اشتباه بگید تو ذهنتون. اینا رو میکشتن. گفتن چیکار کنیم؟ هرچی هم میکشتن اینو بیشتر میشدن. گفتن یکی از خاخامای خودمون رو باید بریم فرقه بسازه تو اینا. یه فردی به اسم شاول که خاخام یهودی بود که تا دلتون بخواد مسیحی کشته بود، یهویی رفت تو دمشق از فلسطین، رفت دمشق، تو اونجا دمشق ادعا کرد که من بین راه، اصلا خبر رسیدین داره میاد تو دمشق، همه مسیحی‌ها فرار کردن، بس که آدم کش بود. یه گفتش که خبر دیدن با آدم کشتن راه پیش نمیره، یه راه دیگه. رسید اونجا همه رو داد زد، گفتش آقا به مسیحا بگید من باشون کاری ندارم، یه خبری میخوام بگم، من خودم مسیحی شدم. عجب. مسیحا جمع شدن دورش. واقعا گفت آره. گفت من میخواستم برم اینجا برای کشته کشتار شما، اما بین راه در بین زمین و آسمان عیسی بر من ظاهر شد. به من گفت چرا انقدر پیروان منو میکشی؟ منم گفتم غلط کردم، من خودم مسیحی شدم. بلنش. جالب، این اجازه تبلیغ داشته، با این کاری نداشتن. این شروع کرد تبلیغ کردن. کارشون توی فلسطین نگرفت. چرا؟ چون شاگردای حضرت عیسی مثل پتروس بودن اونجا. وصی حضرت عیسی پتروس یا شمعون عمون صفا، جد مادری امام زمان جل الله، او چه اونجا بود. جالب، همین الان مسیحی‌ها تو کتابشون دارن که شمعون یا هم پتروس برگشته به این آقای شاول گفته تو منافقی. دارن اما باز اینو قبولش دارن. اسمش هم عوض کرد، گذاشت پل که یونانیش میشه پولس، یا اوس میذارن یونانی آخر همه چیز. این چیو ساخت؟ این چیزی که امروز ما بهش میگیم مسیحیت. گفت کی گفته؟ خدا گفته گوشت خوک نخورید. میتونید گوشت خوک بخورید. یهودی گوشت خوک نمیخورن، ما هم نمیخوریم، مسیحا میخورن. اینا که شروع کردن گوشت خوک خوردن، بعد خاخاما برمی‌گشتن به یهودی میگفتن میخواد برید توی مذهبی که گوشت خوک میخورن. اینا میدن آیه توراته. گفتن راست میگن، واقعا منحرفه. اومد یه چیز دیگه، ختنه کردن پسران در دین حضرت ابراهیمه. در یهودیت هم بوده، در اسلام هم هست. مسیحا ختنه نمیکنن. کی بهشون یاد داد؟ پولس. یک دین جدید ساخت. چون دقت کنید، چون تو فلسطین شاگردای واقعی حضرت عیسی بودن نمیذاشتن، دین این کجا گرفت؟ جایی که اونا نبودن، اروپا. تو اروپا هم برای اینکه دینش خوب پیش بره، خیلی عقاید قدیم اروپایی‌ها رو دستکاری نکرد. اونا تفکرات پیگنیستی داشتن، یعنی کافر بودن. خورشید رو میپرستیدن، زحل رو میپرستیدن، سیاره زحل رو میپرستیدن. هر سال 17 دسامبر رو جشن میگرفتن، یک هفته جشن میگرفتن. خدای زراعتشون بود. پولس که اومد با اونا کاری نداشت، گفت همه ایناتون بمونه. برای همین چی شد؟ اون خورشید پرستی توی اروپا با این دین جدید قاطی شد. این خورشید پرست ها چه روزی براشون مهمترین روز سال بود؟ روزی که از اون روز شب دیگه چی بشه؟ کوتاه بشه، روزها بلند بشه. میشه که شب یلدا، دیماه. اینو میگفتن زادروز خدای خورشیده. خدای خورشید تو زمستون رفته، میخواد دوباره برگرده. چیا براشون مقدس بود؟ هر چیزی که به خورشید ربط داشت، چیزی که نماد جاودانگی بود. تمام درخت‌ها زمستون از بین میرفتن. جز کدوم درخت؟ باریکلا. برای خورشید پرستا مقدس بود. کاجا اومد تو کریسمس و ازش شروع کردن خورشیدای کوچیک آویزون کردن. حضرت مسیح، من بررسی که خودم انجام دادم، هر چه باشه قبل مهر ماه به دنیا آمده. یعنی دیگه بیشترین حالتی که مهر ماه به دنیا بیاد. از کجا این اومدن اینو ساختن؟ این بود که تو ماه مارس میگفتن آن نطفه الهی در رحم مثلا مریم قرار گرفته است. 9 بعدش هم میشه چی؟ دسامبر. بعد میگه ماه دسامبر اینو که آوردن. بعد شما 24 و 25 دسامبر، بعضیا 26 دسامبر جشن میگیرن. ارمنیای ما و یهودی مسیحی ارتدوکس شرقی روسا ژانویه رو جشن میگیرن. اینا بهشون اختلافی شده دیگه، بلا تشبیه مثل این اختلاف که ما داریم پیامبر 12 ربیع الاول به دنیا اومد یا 17 ربیع الاول بین شیعه و سنی. دقت بکنید 17 روز ساتورنالیا، اون آیینی که قبلا در
اروپا بود 17 دسامبر یه هفته جشن می‌گفتن. روی 17 هفته اضافه کنیم میشه چقدر؟ 24. همین میشه. یعنی خدای خورشیدی که تا قبل میپرستیدن در قامت مسیح پرستیدن. یعنی مسیح شد اما خدای خورشیدشون. یه موقعی من وقت داشتم 45 تا اشتراک پیدا کرده بودم. فلذا ما بعد از حضرت مسیح 2 تا مسیحیت داریم. یه مسیحیتی که پیرو شاگردای واقعی حضرت عیسی بودن، بهش گفتن ناصری. یه مسیحیت هم که این پولس ساخت، فرقه ساخت، شدن چی؟ پولسی. تا سالها هم با هم اختلاف داشتن. این شیعه سنی بودن. تا کی؟ تا زمان اسلام. اسلام که اومد، اون مسیحیای ناصری همه مسلمون شدن. بعد جالبه موارد متعدد در تاریخ نقل شده. در همین ترکیه کنونی و سوریه خیلی از این ناصری‌ها رو میکشتن مسیحیای پولسی. خیلی قتل عام کردن ازشون. اون مسیحیت ناصری مسیحیتی بود که وعده داد به رسول خدا.